آیا شما شیر خام می‌خرید و بعد آن را می‌جوشانید تا سالم شود؟ ممکن است بپرسید جوشاندن شیر چه بر سر شیر می‌آورد؟ در واقع مشخصات تغذیه‌ای و فواید بهداشتی شیر جوشیده متفاوت از شیر بسته‌بندی است. در این ویدیو مواد مغذی و فواید شیر جوشیده را بررسی می‌کنیم و نگاه مختصری هم به شیر بسته‌بندی می‌اندازیم. درود به خوبان عزیزان، از اینکه در خدمت شما هستم خوشحالم. به اشتراک گذاری ویدیوهای کانال پرش با دوستان و آشنایانتان به بیشتر دیده شدن برنامه‌های آموزشی ما کمک می‌کند. نقطه جوش شیر گاو 203 درجه فارنهایت یا 95 درجه سانتیگراد است. اگر شما برای تهیه پودینگ یا کیک به آن شیر اضافه می‌کنید، در طول فرآیند پخت به نقطه جوش خود می‌رسد. بعضی از افراد شیر را می‌جوشانند تا باکتری‌های بیماریزای آن از بین برود و از بروز بیماری‌های مرتبط پیشگیری کنند. در ایالات متحده شیر و لبنیاتی که تجاری تولید شده و در سراسر آمریکا فروخته می‌شود، باید پاستوریزه شود. پاستوریزه کردن جوشاندن شیر نیست، بلکه به دمای کافی رساندن آن است. یعنی رساندن شیر به دمای 71.7 درجه سانتیگراد یا 161 درجه فارنهایت به مدت 15 ثانیه تا هر گونه میکروب بیماریزا را بکشد. با این حال پاستوریزاسیون شیر را استریل نمی کند. بنابراین در فرایند پاستوریزاسیون پس از حرارت دهی باید شیر به سرعت سرد شود تا جلوی تکثیر باکتری‌های باقی مانده گرفته شود. پاستوریزه کردن به دلیل حساسیت ویتامین ها نسبت به حرارت منجر به کاهش خفیف آنها می شود، اما تأثیر قابل توجهی بر ارزش غذایی شیر ندارد. هموژنیزاسیون همانطور که از اسم آن مشخص است، هموژن کردن یعنی یکسانسازی یا همگنسازی چربی‌های شیر. چربی‌های شیر از گوشه‌هایی با اندازه‌های مختلف تشکیل شده است. در شیر خام، این گوشه‌ها تمایل به چسبیدن به یکدیگر و شناور شدن در سطح را دارند که به آن خامه می‌گویند. هموژنیزه کردن فرایند شکستن این گوشه‌های چربی به واحدهای کوچکتر است. این کار با گرم کردن شیر در حرارت 55 تا 60 درجه سانتیگراد و پمپاژ آن از طریق صافی‌های با منافذ ریز و تحت فشار بالا انجام می شود و پس از این مرحله پاستوریزه کردن شیر ضروری است. چون در غیر این صورت آنزیم لیپاز شیر طعم آن را تغییر می دهد. هدف از هموژنیزه کردن افزایش ماندگاری شیر و بهبود طعم و رنگ آن می باشد. بیشتر محصولات لبنی از شیر هموژنیزه تولید می شوند، به استثنای پنیر که معمولاً از شیر غیر هموژنیزه تولید می شود. هموژنیزه کردن هیچ تأثیر منفی بر کیفیت تغذیه شیر ندارد. بنابراین شما نیازی به جوشاندن شیر به دلایل ایمنی ندارید مگر اینکه شیر خام و غیر پاستوریزه باشد. در این صورت رساندن دمای آن به نقطه جوش یا نزدیک به جوش به طور قابل توجهی سطح باکتری‌های شیر را کاهش می‌دهد. شیر غذایی بسیار مغذی به حساب می‌آید و حاوی ترکیبی متعادل از پروتئین با کیفیت بالا، کربوهیدرات و چربی است و همچنین دارای بسیاری از ویتامین‌ها و مواد معدنی مهم می‌باشد. یک فنجان معادل 237 میلی لیتر شیر کامل دارای 146 کالری، 8 گرم پروتئین، 11.4 گرم کربوهیدرات، 8 گرم چربی، 300 میلی گرم مطابق 23% نیاز روزانه کلسیم، 337 هزارم میلی گرم مطابق 26% نیاز روزانه ریبوفلاوین، 2.68 میکروگرم مطابق 13% نیاز روزانه ویتامین دی، 246 میلی گرم مطابق 20% نیاز روزانه فسفر، 1.32 میکروگرم مطابق 55% نیاز روزانه ویتامین B12. تحقیقات نشان داده است که دمای معمول پاستوریزاسیون مواد مغذی شیر را زیاد تغییر نمی‌دهد، طوری که تغییرات ویتامین و مواد معدنی در شیر تازه نسبت به شیر پاستوریزه زیاد نیست. شیر منبع خوبی از مواد معدنی به ویژه کلسیم و فسفر است و تاکنون تفاوت معنیداری بین شیر خام و حرارت دیده در این خصوص گزارش نشده است. علاوه بر این، حرارت هیچ تأثیری بر قابلیت زیستی این مواد مغذی ندارد. از سوی دیگر پاستوریزاسیون با درجه حرارت فوق‌العاده بالا بر بسیاری از ویتامین‌های شیر تأثیر می‌گذارد.
در این فرایند شیر از نقطه جوش خود عبور کرده و به دمای 135 تا 150 درجه سانتیگراد یا 275 تا 302 درجه فارنهایت میرسد. به این نوع پاستوریزاسیون UHT یا اولترا های تمپرچر میگویند. جوشاندن پروتئین های شیر را تغییر می دهد. دو پروتئین اصلی شیر کازئین و وی می باشند که کازئین 80% و وی 20% پروتئین های شیر را تشکیل می دهند. کازئین شیر نسبتاً پایدار است حتی زمانی که به نقطه جوش رسیده باشد، در حالی که حرارت ساختار پروتئین وی را پیش از رسیدن به نقطه جوش تغییر می دهد. این تغییر ساختار پروتئین را دناتوره شدن می نامند. کربوهیدرات اصلی شیر لاکتوز است و به حرارت حساس است. وقتی شیر را می‌جوشانید، بخشی از لاکتوز تبدیل به نوعی قند غیرقابل هضم به نام لاکتولوز و ترکیبات دیگر می‌شود. جوشاندن چربی‌های شیر را که ترکیبی از اسیدهای چرب زنجیره کوتاه، متوسط و بلند است تا حدی تغییر می‌دهد. اگرچه در جوشاندن شیر مقدار کل چربی ثابت باقی می‌ماند، اما بعضی از اسیدهای چرب زنجیره بلند تبدیل به زنجیره متوسط و زنجیره کوتاه می‌شوند. جوشاندن شیر مزایا و معایبی دارد و اینکه شیر جوشیده مصرف کنید یا نه بستگی به خواست و تصمیم خودتان دارد. اسیدهای چرب زنجیره کوتاه منبع اصلی انرژی برای سلولهای روده شما هستند. آنها با بهبود سلامت روده و کاهش خطر سرطان کلون مرتبط هستند. برخی مطالعات نشان می‌دهند که چربی‌های زنجیره کوتاه در ایجاد وزن سالمتر و سطوح قند خون و فشار خون سالم نقش دارند. بدن چربی‌های زنجیره متوسط را به طرق مختلفی نسبت به سایر چربی‌ها متابولیزه می‌کند و به جای ذخیره کردن سریع آنها را جذب کرده و به عنوان انرژی استفاده می‌کند. بعضی شواهد نشان می‌دهد که جایگزینی چربی‌های زنجیره بلند در رژیم غذایی با چربی‌های زنجیره متوسط ممکن است به طور ملایم تعداد کالری‌هایی که می‌سوزانید را افزایش دهد. بنابراین به کاهش وزن کمک می‌کند. از آنجایی که هنگام جوشاندن شیر تغییراتی در پروتئین و لاکتوز آن رخ می‌دهد، افرادی که دارای حساسیت به پروتئین شیر یا ناتوانی در هضم لاکتوز هستند ممکن است آن را راحت‌تر هضم کنند. برخی تحقیقات نشان داده است کودکانی که دارای حساسیت به شیر هستند گاهی اوقات می‌توانند غذاهای پخته شده با شیر یا شیر جوشانده شده را تحمل کنند. مطالعه‌ای بر روی 134 کودکی که به شیر حساسیت داشتند نشان داد که 69% از آنها قادر بودند تا بعضی از اشکال شیر پخته شده را تحمل کنند. در مطالعه 364 پروتئین در شیر شناسایی شد که پس از جوشاندن 23 پروتئین به طرز قابل توجهی کاهش یافت. ویتامین های گروه B یعنی تیامین، ریبوفلاوین، نیاسین، اسید فولیک، ویتامین B6 و ویتامین B12 به نور و حرارت حساسند. در مطالعه مشخص گردید که چگونگی جوشاندن شیر موجب تغییر در محتوای ویتامینی آن می شود. این مطالعه نشان داد که جوشاندن شیر باعث کاهش سطوح همه ویتامین های گروه B به میزان حداقل 24% و اسید فولیک به میزان 36% می شود. گرچه این موضوع مهم است، اما شیر منبع اصلی دریافت ویتامین های گروه B به جز ویتامین B2 یا ریبوفلاوین در رژیم غذایی اکثر افراد نیست. کار ریبوفلاوین و سایر ویتامین های گروه B هم این است که غذایی رو که می‌خورید تبدیل به انرژی می‌کند. کمبود ریبوفلاوین هم پدیده‌ای نادر است، چون شما می‌توانید آن را از اکثر غذاها به دست آورید. اما هنوز شیر منبع اصلی ریبوفلاوین مخصوصاً در رژیم غذایی کودکان محسوب می شود و جوشاندن شیر میزان ریبوفلاوین را تا 27% کاهش می دهد. علاوه بر این تغییرات ساختاری در برخی از پروتئین های شیر باعث می شود بدن پروتئین کمتری از شیر را هضم و دریافت کند. در مطالعه بر روی 25 نفر مشخص گردید که وقتی افراد شیر پاستوریزه UHT یا پاستوریزه شده با درجه حرارت فوق‌العاده بالا می نوشیدند 12% پروتئین کمتری نسبت به نوشیدن شیر پاستوریزه معمولی دریافت می کردند. اگر به شیر به عنوان منبع پروتئین نگاه می کنید، جوشاندن آن پروتئین کمتری نسبت به آنچه انتظار دارید به شما خواهد داد.
به دلیل واکنش مایارد شیر جوشیده ممکن است طعمی کمی متفاوت و رنگ تیره‌تر داشته باشد. این واکنش شیمیایی زمانی رخ می‌دهد که مواد غذایی گرم شده و پروتئین‌ها با قندها واکنش می‌دهند. اگر شما شیر خود را طعمدار کنید یا از آن در پخت و پز استفاده کنید، ممکن است تغییرات طعم و رنگ قابل حس و مشاهده نباشد. با این حال اگر آن را مستقیما بنوشید، ممکن است تغییرات در طعم و رنگ قابل حس و مشاهده باشند. خلاصه اینکه نوشیدن شیر جوشیده مزایا و معایبی دارد. شما ریبوفلاوین و پروتئین قابل هضم کمتری دریافت خواهید کرد، اما ممکن است از چربی‌های زنجیره کوتاه و متوسط بیشتری بهره مند شوید. افرادی که حساسیت به لاکتوز یا حساسیت به شیر دارند ممکن است شیر جوشیده را بهتر تحمل کنند. جوشاندن شیر ممکن است به نظر ساده بیاید، اما هنر و کمی علم در جوشاندن صحیح و درست شیر مورد نیاز است. شیر از آب، چربی، کربوهیدرات و پروتئین تشکیل شده است. وقتی آن را گرم می‌کنید، آب شروع به بخار شدن می‌کند و سایر اجزای آن شروع به جدا شدن می‌کنند. جوشاندن خیلی سریع شیر می‌تونه باعث سوختن قند و رسوب و دلمه پروتئین وی شود که باعث ته گرفتن شیر می شود. همچنین باعث تشکیل کف روی آن می شود که می تواند سرریز شود و دیواره بیرونی ظرف و روی اجاق گاز شما را کثیف کند. بهترین کار این است که شیر را به آهستگی روی حرارت متوسط گرم کنید و در حالی که داغ می شود همزنی کنید. گرم کردن آرام و هم زدن به حفظ آب، کربوهیدرات، چربی و پروتئین در شیر کمک می کند. موقعی که در لبه های قابلمه حباب ها شروع به شکل گیری می کنند و چندین حباب هم در وسط دیده می شود، حرارت را خاموش کنید. در این حالت شیر شما آماده است و نیازی به حرارت بیشتر نمی باشد. هرچه شیر را بیشتر گرم کنید، احتمال تغییر شکل پروتئین ها یا دناتوره شدن و تغییر طعم و رنگ شیر ناشی از واکنش مایارد هم بیشتر می شود. شیر را تا سرد شدن هم بزنید. این کار باعث می شود سرشیر تشکیل نشود. اگر هم تشکیل شود، مصرف آن ایرادی ندارد. با این حال اگر از بافت آن خوشتان نمی آید، می توانید آن را جدا کرده و دور بریزید. در پایان از اینکه تا آخر این برنامه همراه من بودید سپاسگزارم. این ویدیو را جهت آگاهی بیشتر با دوستان خود به اشتراک بگذارید. لایک، سابسکرایب و کامنت های شما باعث بیشتر دیده شدن ویدیوهای آموزشی ما می شود. شاد، سلامت و پیروز باشید. تا برنامه بعد، بدرود.